ما در موضوع مهاجرت و مهاجران صحبت داریم. نورسوگی کادری در ولایت وجود دارد. 364 نفرشان با مهاجرتی مهنتی رفتن. دو فرزندم دو پسرم با اویلش در مهاجرت است. تو 6 تا حوله 15 تاریخی ایستاد هیچ کنی. کلان سالمون دیگه. یاشک هم مجبور رفت دیگه. Здесь мужчины нету почти. این وابستگی دارد پیش از همه به سطح معاش ارزنده و جایهای مناسب کاری بیشتر. با پروگرام پرسیدن با شهر تامبوف با دولت روسیه آماده در اینجا شهروندی روسیه را گرفتیم. اون یک قسمتی که اونا میروند از رفتن خود پشیمان میشوند. انا پر تجربه خوب از دستش چی می اومدگی هیچ وقت احتیاج نمیکنند اونجا رفتن در نیسان. روند مهاجرت البته این انفرادی است. عامل اساسی نگهدارنده متخصص در وطن این شرایط و معاشش است.